آرماتور اوتکا و آرماتور ممان منفی به چه آرماتورایی میگن؟ توی سقف تیرچه بلوک چرا ازشون باید حتما استفاده بکنیم؟ اول بیاید آرماتور ممان منفی رو بهتون توضیح بدم. آرماتور ممان منفی از یک سم حداقل باید خم 90 درجه داشته باشه و میفته دور تیر ما و از یک سمت هم به صورت راستا باید ادامه داشته باشه و میفته در واقع بالای میلگرد بالایی تیرچه. برای تک تک تیرچه ها هم باید آرماتور ممان منفی داشته باشیم، هم آرماتور اوتکا. حالا آرماتور اوتکا رو چرا استفاده میکنیم؟ ببین زمانی که شما طراح سازتون میاد این سقف رو طراحی میکنه توی نرم افزار ایتابس، اتصال این تیرچه ها به تیر اصلی و به صورت مفصلی در نظر میگیره. ولی وقتی که بتون میریزیم، خب بتون ما اتصال درجات درست میکنه دیگه، یعنی اون بتون تیر و بتون در واقع میلگردهای تیرچه با هم دیگه درگیر میشن و اتصال اصلا مفصلی توی اسکلت بتون دیگه معنا پیدا نمیکنه و اتصالش میشه گیردار. وقتی اتصالش بشه گیردار، یه ممان منفی رو اینجا در واقع به وجود میاره. برای مقابله کردن با این ممان منفی میایم از آرماتور ممان منفی استفاده میکنیم که یک سمتش هم باید بیفته حالا دور تیر یا بیفته داخل تیر و بیفته بالای کنار آرماتورهای بالایی تیرچه که اینجا دارید میبینید. بیاید نزدیک. آرماتور بالایی تیرچه هستش و اینم آرماتور ممان منفیه و این کار رو انجام میدیم. حالا اندازش چقدره؟ اندازش از این قسمت، یعنی این قسمتی که تیر رو رد میکنه، حتما باید در نظر بگیرید. این اندازه به اندازه 1/5 در واقع طول دهانه هستش. مثلا ما اینجا 2.5 متر تقریبا طول این تیرچه ما هستش، 1/5 تقریبا میشه نیم متر، یعنی از اینجا باید نیم متر ادامه داشته باشه و از اینم باید عرض تیر رو رد بکنید. یه خمم باید داشته باشه. یا مثلا برای این تیر که 7 متر طول دهانش هستش، باید طول آرماتور ممان منفی 7 متر ضرب در 1/5 بکنید، تقریبا میشه 1.5 متر، یعنی 1.5 متر، یعنی تیرچه‌ای که ما داریم عرض تیر رد میکنه ممان منفی 1.5 متر هم باید ادامه داشته باشه. این هم واسه آرماتور ممان منفی. برای تک تک تیرچه ها میبینید که استفاده شده، باید حتما استفاده بشه. آرماتور اوتکا چیه؟ اوتکا هم میگن، اوتکا هم میگن و این آرماتور به صورت در واقع خم 90 درجه از یک سمت، یا اینجا 135 درجه بزنی بهتره، ولی خم 90 درجه حداقل باید داشته باشه. عرض تیر رو رد میکنه، یه خم 45 درجه میخوره و میفته روی بتون پاشنه تیرچه و این طول راستا هم ادامه داره که این طول راستا هم باز محاسبات داره، ولی حداقلش همون 1/5 طول دهانتون باشه. این آرماتور کجا میفته؟ دقیقاً این آرماتور اینجا دارید میبینید. بیاید نزدیک. آرماتور خم 135 درجه خورده، عرض تیر رد کرده، بعد خم 90 درجه خورده، افتاده روی بتون پاشنه تیرچه، و مستقیم به صورت راستا ادامه پیدا کرده. این آرماتور هستش. این آرماتور رو چرا استفاده میکنیم؟ ببینید زمانی که شما توی سقف تیرچه بلوک و تیرچه هاتون رو میارید روی سقف میخواید جایگذاری بکنید، این تیرچه ها یه سری زیگزاگ دارن. بیاید از نزدیک ببینید این زیگزاگ ها رو. یه سری زیگزاگ دارن. این زیگزاگ های تیرچه هستن که این زیگزاگ ها مقابله میکنن با نیروهای برشی تیرچه و همچنین شکل تیرچه رو حفظ میکنن و ما برای اینکه جا بندازیم این تیرچه رو داخل تیر اصلی چه کار میکنیم؟ میایم مجبور میشیم یه دونه یا دو تا از این میلگردهای زیگزاگ رو برش بدیم و چون ضعیف هم هستن نمیتونن کامل نیروی برشی رو تحمل کنن. برای مقابله کردن با نیروهای برشی تیرچه و تقویت این زیگزاگ ها ما میایم از آرماتور اوتکا استفاده میکنیم که به این شکل استفاده میشه.